زن به نفری که دوستش نمی دارد رحم نمی کند. شرم زیبا است و در زنها زیباتر. غم زنان به مثل شمال تابستان است، با شدت و کوتاه. از دختری بد زنی خوب نمی شود. زنی که مود را ترک نمی کند زنی است که به خودش عاشق است. زنت را درست انتخاب کن، زیرا 90% خوشبختی و بدبختیت از او وابستگی دارد. زنی که خوشبختی می خواهد به الماس گردنش نه، به گلی تحفه شده نظر می کند. بهترین زن آن است که به شوهرش محبت ظاهر می کند. زن مادر که شد به کمال می رسد. زنی هست که خانه می سازد و زنی هست که خانه می سوزاند. زیبایی زن به مثل آتش است، نزدیک نشوی ضرر نمی رساند. زیبایی زن تنها بعد از دوستداری پیدا می گردد. زن همه چیز را می بخشد اما فراموش نمی کند. یکی از وظیفه های زن پس از خواب رفتن کودک خواب رفتن است. زن تا وقتی کودک دار شدن کودک است. زن اقتصاددان اموال شوهرش را سرفکارانه استفاده می برد و بر عائله برکت می آورد. زنان از عهده همه گونه وظیفه دشوار برآمده می توانند. در دنیا 4 نعمت است. با آن شخصی که این 4 نعمت نصیب می گردد در دنیا و آخرت خیرش را می بیند. زبان ذکر کننده، قلب شکر کننده، بدنی که به درد و غم طاقت می کند و زنی صالحه. زنی صالحه برای شوهرش نعمت جنت است و زنی بد عذاب جهنم. زنی صالحه باش تا برای شوهرت نعمت جنت باشی. زنی که فرزندش را گم می کند، هر روزی نو برایش روزی اول است و این غم پیر نمی گردد. زنان سخنهایشان را به مردان با چشمانشان می گویند. با چشمی مجرد زن نمی گیرند. نزد همسر درباره زنهای بیگانه حرف مزن، زیرا زن صاحبی جسارت می گردد که عاید مردهای بیگانه حرف زند. یکی از مهمترین کار انسان در حیات انتخاب همسری خوب است. انتخاب کردن زن به مثل انتخاب کردن کتاب است. جلد زیبای کتاب انسان را به خود جلب می کند، درونش که خوب نباشد تا به آخر خواندنش خیلی دشوار است. زن به مثل بحر است، نباید کلاً باور کرد. طلا با آتش و زن با طلا و مرد با زن آب می شود.